سلام بچه ها، روزتون بخیر. توی این ویدیو قرار با هم دیگه یه سری نکته‌های طلایی در مورد بافت کت قلاب بافی رو با هم دیگه مرور کنیم. چیزایی که توی این مدت من خودم به دست آوردم، به این نتیجه رسیدم که گفتنش برای شما میتونه خیلی جاها مفید باشه و یه سری از اشتباه‌ها یا خطاهای احتمالی جلوشو بگیره. بریم که با هم دیگه این نکته ها رو بررسی کنیم و توی یه ویدئوی دیگه میتونین آموزش 0 تا 100 این کت جذاب رو ببینین که به زودی توی کانال آپلود میشه. لینکش رو هم براتون توی قسمت دیسکریپشن این ویدئو میذارم و یا از آخر ویدئو هم میتونین ببینین. خب ببینین، نکته ای که برای اولین قدم میتونم براتون مثال بزنم انتخاب نخ مناسبه. الزاماً قرار نیست که شما نختون خیلی ایستایی از خودش داشته باشه. مثلا من نخی که برای این کار انتخاب کردم نخ موهره. خب نخهای موهر تقریبا نازک هستن و حالت پشمی دارن. ببینین وقتی یک لا بافته شده بود، یعنی فقط بیس کار بافته شده بود، یه حالت لختی داره، مخصوصا وقتی که شما قراره به بافت اولیه خودتون یک بخاری هم بدین. کار خیلی خودشو لخت و شل میکنه که این برای کت زیاد گزینه مناسبی به حساب نمیاد. اما چون این بافتی که ما مد نظر داشتیم یک تار و پودی داره، یعنی قرار یک بافت دیگه ای هم روش اجرا بشه، با یک ایستایی خیلی خوبی به دست میاره که اون حالت صاف بودن، یک دست بودن و ضخامتی که مد نظر داریم رو به همون میده. برای همین من تونستم از این نخ استفاده کنم. اما ترجیحاً برای کت باید نخهای شما انتخاب کنی که خیلی کشش نداشته باشه یا خیلی هم نازک نباشه، جز این که بخواین کار تزئینی باشه که از اونم نخهای ابریشمی خیلی نازک بخواین استفاده کنی. اما زمانی که میخواین پایتون رو انتخاب کنین دیگه نمیتونین پایه بلند براش انتخاب کنین، باید پایه کوتاه یا پایه متوسط براش انتخاب کنین تا بافت یک پارچه و یک دستی بهتون بده. این از انتخاب نخ که خیلی مهمه. مورد بعدی انتخاب مدل برش کت شماست. ببینید تا الان یه سری آموزش ها داشتیم که بافت از یقه شروع می شد یا بافت از پایین شروع می شد، اما یک سر بافی داشت. یعنی ما این قسمت کارور یا قسمت زیر بغل یه سر بافی داشتیم، یعنی سرشونه و برش حلقه آستین از هم زیاد جدا نبود، قابل تشخیص نبود. اما برای کت ها ما نیاز داریم که همچین هلالی برای زیر بغل ایجاد کنیم و برش آستینمون هم به این شکل باشه، دقیقاً مثل الگوی پارچه‌ای کار. خب دقیقاً مثل الگوی پارچه‌ای کار باشه، اما با یک سری تفاوت که توی بافت دستتون بازتره، پارچه سازی رو خودتون دارین انجام میدین که من برای این کت هم ویدیو تهیه کردم، نحوه بافت آستین رو کامل توضیح دادم که باید به چه شکلی باشه، میتونید تو اون ویدیو ببینید. اما میخوام توی این ویدیو بگم که این قسمتی که آستین باید جدا به کت وصل شه یکی از المان‌های مهم برای ایستایی کت هست. خب پس مهمه که شما از این روش برای بافت کت استفاده کنید. یعنی بخش جلوی کار رو جداگانه میبافیم، بخش پشت جدا، دقیقاً مثل الگوی پارچه‌ای. خب دقیقاً مثل همون، فقط بافت تفاوتش اینه که شما تمام این قسمت ها رو خودتون باید ایجاد کنین با کم و زیاد کردن پایه ها، با بافت پایه های کاهشی و یا بافت پایه های افزایشی. این قسمت هلال و این قسمت هلال ها رو میتونین ایجاد کنین. مورد بعدی که خیلی مهمه دقت کنین اینه که ما توی کت ها یک نواختی، یک دست بودن اون بافت خیلی برامون مهمه.
پس نوع دوختی که برای درز کت انتخاب میکنین و یا نوع بافتی که برای سرشونه ها انتخاب میکنین یا برای این قسمت وصل آستین ها باید به شکلی باشه که الگوی بافت شما رو یک دست نشون بده. خب و یا یک حالت دوخت مانندی که مثل پارچه یه حالت دوختی داره، اون دوخت رو بهتون نشون بده. در عین حال ردیف ها کنار هم قرار بگیره، خط ها روبروی هم قرار بگیره و تعداد رچ ها دقیقاً بخش جلو و پشت کار یک دست باشه. یعنی شما باید رچ ها رو بشمارید و این رچ ها رو یک دست ببافید. پس تعداد رچ های بخش جلو و پشت کار باید یک اندازه باشه. تعداد رچ های آستین دو سم یک اندازه باشه و میزانی که قراره برای آستین این قسمت در نظر بگیریم همیشه 1-2 سانت تا 3 سانت بیشتر در نظر میگیریم تا وقتی که میخوایم روی حلقه آستین بخش بدنه وصل کنیم به اصطلاح آستین روی بدنه سوار باشه. خب یعنی بعد از اینکه کار آستین تموم شد آخرین مرحله نصب آستین روی بدنه کاره. خب این چند سانت اضافه باعث میشه که آستین یک کمی حالت بولتر پیدا کنه یا به اصطلاح کمی پفدارتر باشه روی این قسمت کار. خیلی نمیخوایم آستین خودشو بکشه. ببینید بکشه به این شکل در میاد. اما اگه وقتی سوار باشه دقیقاً یک حالت شیک و زیبایی به کارمون میده. پس این نکته هم خیلی نکته مهمیه. برای بافت کت یا هر بلوز و لباس دیگه‌ای مهمه که شما علاوه بر فضایی که برای قسمت یقه در نظر میگیرین بخشی هم برای قسمت راحتی پشت یقه در نظر بگیرین. دقیقاً مثل زمانی که خیاط قسمت پشت کار رو کمی 1-2 سانت خالی میکنه، شما هم باید با یه سری قلق ها این قسمت خالی بودن پشت کار رو رعایت کنین که توی این کت هم من براتون توی ویدیو توضیح داده بودم. نکته بعدی این نکته است که شما بعد از این که اندازه دور سینه رو حساب کردین همیشه 3 سانت از هر سمت 3 تا 5 سانت از هر سمت قسمت جلو بافت اضافه تری داشته باشید که زمانی که میخواین بپوشین این کت حالت رو هم خور یا دقیقاً کنار همدیگه قرار بگیره. خیلی روی قشنگی کار تأثیر میذاره. همیشه بخش جلوی بافت از بخش پشت بافت بیشتری احتیاج داره. پس این نکته هم توجه کنین. برای دوخت اجزای لباس به هم دیگه باید این موضوع رو رعایت کنین که دقیقاً همون نخی باشه که بافت رو باهاش انجام دادین. در مورد دوخت گفتم بعضی اوقات ما الان اینجا داشتیم پارچه میساختیم. ببینیم پترن رو با ایجاد تار و پود به هم دیگه ساختیم. پس من نمیتونم با زدن شلال یا مثلا با زدن پای کوتاه به این قسمت گوشه کار یک برجستگی ایجاد کنم یا یک نوار زنجیره مازاد بخوام ایجاد کنم. قشنگی کار منو میگیره. پس مجبور شدم با نخ و سوزن از داخل کار کتو به همدیگه بخش‌های مختلفش رو به همدیگه وصل کنم. این از این. پس نخ باید همون نخی باشه که شما بافت رو باش انجام دادین که باعث قشنگی کارتون میشه. حالا بستگی داره که مثلا پترنتون شاید پترنی باشه که شما بتونین با شلال هم این کار رو انجام. همیشه تست کنین، نهایت
به سلیقتون نبود، زیبایی کارتون رو چند برابر نکرد، بشکافین. گزینه بعدیشو امتحان کنید. 3 مدل وصل داریم: نخ و سوزن، شلال و پای کوتاه، که از همه گزینه سیفتر شلال زدن، به شرطی که زنجیرهای درشتی بردارین، و نخ و سوزنه. پای باعث میشه که شما یک درز ایجاد کنید. پای کوتاه زمانی ما استفاده میکنیم که واقعا احتیاج داشتیم که یک حالت درز روی کار ایجاد کنیم. ببینین یه حالت برجستگی به کار میده. وقتی که شما یه زاویه بخواین ایجاد کنین، از پای کوتاه استفاده میکنین. معمولا پای کوتاه یا پای کوتاه معکوس رو ما برای حاشیه ها، برای تمیزی کار در انتها استفاده میکنیم. مورد بعدی در مورد بافت آستینه و اینکه چطور تشخیص بدیم که از کجا آستین رو حالت هلالی بدیم، اضافه کنیم به بافت، و از کجا دیگه کار رو کاهش بدیم. من برای خودم قد دست رو به 3 قسمت تقسیم میکنم. خب قسمت اول، قسمت دوم و قسمت سوم. برای من اجزای آستین به 3 بخشه. حالا من شاید این فرمولی نباشه که بقیه اساتید استفاده کنن، اما من خودم تا الان این کار رو انجام دادم و نتیجه خوبی گرفتم. شما هم همیشه 1-2 بار به سایز خودتون سعی کنین قلق رو به دست بیارین و برای سایز خودتون یک فرمول مشخص داشته باشین. این اعداد و این فرمول جاهای دیگه هم به کار میره. تفاوت دوخت خیاط و بافنده توی کت اینه که وقتی شما میبافید باید به کشش نخ هم دقت کنین. خب توی بافت هایی که ما پارچه سازی داریم، یعنی یک بافت بیس داریم و یک بافت بعد قرار روش سوار بشه، روش کار بشه، باید حتما بافت بیسمون بخار بخوره، آخرین حد کشش خودش رو به دست بیاره، بعد بافت روی کار رو اجرا میکنیم. یعنی الان من برای این کد 1 بار تمام این اجزا رو بخار دادم، بعد قرار روش پارچه سازی کنم. خب این از این. برگردیم به مورد آستین. پس قرار شد آستین رو به 3 بخش تقسیم کنیم. بخش اول میشه تا این قسمت دست من. خب تا این قسمت، یعنی میزانی که اندازه دور مچ من تا این قسمت به یک اندازه میاد. پس ما هیچ افزایشی نداریم، فقط حالت مستطیل وار باف رو ادامه میدیم و میایم بالا. از این قسمت تا نیمه دوم بخش 3 قسمت، ببینید نیمه دومش میایم چیکار میکنیم؟ کم کم باف رو افزایش میدیم تا این قسمت ها میشه. خب یک افزایش و شیب نرم باید بدین. این رو خودتون میتونین تعیین کنین که قراره به چه اندازه‌ای برسین و 1 رج در میون قراره باشه، 2 رج در میون قراره باشه و این تعداد افزایش توی هر رج 1 دونه به سمت راست و 1 دونه به سمت مقابل باید اضافه بشه. پس ما توی آستین افزایش همزمان داریم. هم این سمت رج باید افزایش داشته باشیم، هم این سمت رج باید افزایش داشته باشیم. این از این. نیمه آخر یعنی 1/3 پایانی قد آستین شما به اندازه 1/4 شیب تند میدین تا به قسمت زیر بغل برسین. پس شیب تند میدیم اینجا و بعد از این که به خط زیر بغل رسیدیم شروع میکنیم به کاهش دادن بافتمون. پس بافتمون رو کاهش میدیم. پس شیب تند داریم 1/4 اول و 3/4 بعدی کاهشی داریم. و توجه کنیم ببینیم وقتی اینو میذاریم رو هم دیگه،
حتی این قسمت کارمون هم جزو حلق آستین به حساب میاد. خب این قسمت کار هم قراره به بدنه آستین وصل بشه، یعنی قرار نیست تا انتها انقدر ببافین که به این شکل گنبدی برسین، نه، همین خط هم جزو اندازه‌ای که برای حلق آستین نیاز دارین به حساب میاد. پس به اینا هم باید دقت کنین که کم کردن و تعداد رج افزایش دادنش باید تا کجا ادامه پیدا کنه. پس این به بافت شما، به اندازه شما و به دست بافت شما بستگی داره. برای همین من نمیتونم برای سایزهای مختلف بهتون بگم که الان مثلا برای سایز 50 باید چه قد آستینی در نظر بگیرین. کاملا سلیقه‌ای و کاملا به اندازه‌ای که شما میخواین بستگی داره. مثل خیاط، شما وقتی خیاطی میرین یک سری اندازه ها ازتون میگیره و بر اساس اندازه های شما شروع میکنه به بافتن. خب اینو هم در نظر بگیرین. ببینین الان ما برای قسمت بدنه یک فاصله داده بودیم، بعد شروع کرده بودیم به کاهش دادن و ایجاد این حلقه. همون اندازه‌ای که ما اینجا در نظر گرفتیم، اینجا 4 تا شبکه در نظر گرفتم، اینجا هم باید هر دو سمتش رو 4 تا شبکه در نظر بگیرم. چرا؟ چون سمت چپ و راست آستین، این که بشه راست و این سمت بشه چپ، هر دو در این قسمت قرار میگیرن، در این قسمت زیر بغل قرار میگیرن. پس به همون اندازه من فاصله میدم و بعد شروع میکنم قسمت کاهش یا این قسمت هلال رو بافتن. ببینید بعد شروع کردم به این قسمت هلال بافتن که وقتی الان پارچه سازی آستین هم انجام بشه، زمانی که میخوام این قسمت رو به این قسمت وصل کنم، این بخش کامل همین قسمت زیر باید وصل بشه. میبینید این قسمت زیر وصل میشه و مابقی آستین هم کنار خودش قرار میگیره و توی تن خیلی حالت شیک و یک دست و اتو کشیده‌ای به خودش میده. بافت کت‌ها معمولاً از قسمت لبه کار شروع میشه، یعنی از پایین به سمت بالا بافته میشه. این نکته هستش که باعث میشه بهتون کمک کنه قد لباس رو درست تشخیص بدین. اگر میخواین کمی حالت فوم بدین، حالت کلوش بدین، همینجا خودش رو نشون میده. و از اینکه کدوم بخش رو شما برای زیر بغل، یقه در نظر بگیرین خیلی راحت تر و سیف تره تا اینکه بخواین باف رو از سرشونه برای این کت‌ها شروع کنین. پس اکثر کت‌ها بافتشون از پایین شروع میشه به سمت بالا میره. اجزاش باید جداگانه بافته بشه. بخش سمت چپ جلوی لباس جدا، سمت راست جدا، بخش پشت جدا و بعد دوتا آستین هم جدا. اگه نیاز به وصل یقه داشته باشه، من توی یه ویدئوی دیگه‌ای که لینکش رو براتون میذارم، توی اون ویدئو بافت یقه رو هم آموزش دادم که اون هم باز در نهایت باید انتهای بافت یقه رو انجام بدیم و ببافین. حالا برای بافته‌ای که نیاز به یقه دارن، حالا در ادامه من یقه‌های مختلف رو هم بهتون آموزش میدم. و اینکه برای قسمت پشت کار هم ببینین هر کاری که برای این سمت انجام میدین باید برای این سمت هم اجرا بشه. پس دقت کنین توی قلاب بافی ما با سانت زدن کاری نداریم، با تعداد پایه ها کار داریم. اگر 5 تا پایه اینجا رها کردم و شروع کردم به کاهش، این سمتم باید 5 تا پایه رها کنم، شروع کنم به کاهش. اصلا به سانت کاری نداریم. یک بار اندازه میگیریم یک سمت و پایه ها رو میشماریم و سمت مقابل دیگه نیاز به سانت زدن نداریم، فقط پایه ها رو میشماریم و علامت میزنیم و بافتمون رو ادامه میدیم. این نکته هایی هستن که بافتتون رو خیلی مرتب و تمیز تحویلتون میده. برای این شمارش پایه ها رو همه جا باید رعایت کنیم. سرشونه اگر شمردین
11 سانت شده 20 تا پایه، حتما باید این سمت هم 20 تا پایه بذارین کنار. دیگه نیاز به شمارش نیست. اگر اختلاف توی بافت داره اونو با بخار دادن باید مرتب کنین. اول اینکه دستتون باید یک دست باشه، یک دست ببافین، اندازه پایه ها و زنجیره هاتون تو طول باف یک میزان و یک دست باشه. بعد اگر اندازه نیم سان، یک سان تفاوت اندازه ایجاد شد، با بخار دادن میشه این مشکل رو برطرف. این همه نکته هایی بود که من دوست داشتم به صورت جداگانه و تاکیدوار براتون توضیح بدم تا براتون خیلی حالت بولد داشته باشه و دقت بیشتری داشته باشین روی این کار. امیدوارم که تجربه دلچسبی بوده باشه واسهتون. نظر یادتون نره حتما برام کامنت بذارین. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار شما.